درود بر شما دوست عزیز و گرامی، خوش آمدی بار دیگه به کارگاه خودت. امروز میخوایم در مورد یک مبحث پایه‌ای و اساسی مهم دیگه با هم دیگه صحبت کنیم که در ادامه تمرین‌ها و مباحث قبلی هست. امروز در مورد گشتالت میخوایم با هم دیگه صحبت کنیم. نظریه گشتالت همزمان با هنر مدرن مطرح میشه در آلمان و یک نظریه اساساً روانشناسیه، ولی پس از همون اولش وارد هنر مدرن میشه. این نظریه خیلی جالبه و به این معنی نیستش که پیش از این هنرمندا بهش توجه نکرده بودن. این نظریه پایه‌ای در مورد این هستش که ما جهان اطراف خودمون رو چجوری یه درک بصری ازش داریم، چجوری اون رو میفهمیم. در واقع در مورد از کل به جزء بودنه. ما کلیت چیزها رو میبینیم، کلیت یک چیز رو درک میکنیم و این میتونه در هنرهای مختلف، در مباحث مختلف به اصطلاح مصداق پیدا کنه. مثلا در موسیقی ما نوت‌های مجزای یک آهنگ رو بهش گوش نمیدیم، ما کل یک آهنگ رو گوش میدیم و نسبت بهش احساس داریم. در طراحی هم ما دفعه قبل داشتیم خطوط کانتور رو کار میکردیم. لینک درس قبلی رو توی دیسکریپشن میذارم و این بالا هم میتونید ببینید لینکشو، ولی حالا باش کار نداشته باشید. این درس رو گوش بدید، بعد اگر تمرینش رو انجام ندادید برید تمرینش رو انجام بدید. دفعه قبل ما خطوط همتراز رو باهاش کار داشتیم. دور تا دور یک شکل مجزا رو که حالا اون شکل خودمون حالا انتخاب کرده بودیم، از توی آشپزخونه برداشته بودیم، توی وسایل دکوری خونه بود، یک فردی بود، فرقی نمی‌کرد. دور تا دورش ما دورگیری می‌کردیم و به تناسبات فقط دقت می‌کردیم، با جزئیات کار نداشتیم. اما امروز ما می‌خوایم عناصر مختلف کنار همدیگر رو در یک کل ببینیم. حالا این می‌تونه یه مجموعه طبیعت بیجان باشه یا مجموعه فیگور با محیط اطرافش باشه. منتها ما از تمرینای ساده شروع می‌کنیم و امیدوارم بهتون کیف بده و اگر قبلا هم طراحی می‌کردید این بار با یه دید جدیدی بهش نگاه بکنید. ببینید ما دفعه قبل مثلا یک انار رو دور تا دورش رو اومدیم ترسیم کردیم، از زوایای مختلف داشتیم بهش نگاه می‌کردیم، دور تا دورش رو ترسیم کردیم. امروز ما می‌خوایم اون رو در کنار چیزهای دیگه ببینیم. در نظریه گشتالت ما چه می‌کنیم؟ نه اینکه پیش از هنر مدرن هنرمندا مجسمه‌سازا به این نظریه توجه نداشتن، آنها همین کار رو می‌کردن. منتها به عنوان یک نظریه بعداً مطرح شده. خیلی نمیخوام لفتش بدم، میخوام برم سر اصل مطلب که حوصلتون سر نره و کاملاً درک کنید مبحث رو و بعد برسیم روی تمرینش. وقتی که ما از گشتالت یک فرم صحبت میکنیم از کل به جز صحبت میکنیم، یعنی اینکه این عناصر چطوری کنار همدیگه یک فرم کلی رو تشکیل میدن. اگر ما این کل رو درک کنیم بعد به راحتی وارد جزئیات میشیم. اینو خوب دقت کنید، توی تمرینمون این رو انجام بدید. بعد شما میتونید یه چیدمان‌های مختلفی رو جلوی خودتون بذارید و اونها رو کنار همدیگه درک کنید. یا اینکه وقتی به محیط اطرافتون نگاه میکنید عناصر رو به هم وصل بکنید، از ترکیب اونها یک کل و بعد وارد جزئیات بشید. یعنی میتونید به اشکال ساده تبدیلشون کنید. شاید مثلا توی یک مثلث طوری این فضا رو بتونید جا بدید. دیگه اینکه چیزی بهش اضافه میکنید، این گشتالت فرق میکنه. چیزی رو باز مورد دیگه‌ای رو اضافه میکنید، باز این گشتالت ما فرق میکنه. یا ازش حذف میکنید. اینو خیلی بهش توجه بکنید. از کل به جز. این متدیه که همیشه در موردش صحبت میکنیم و باهاش کار داریم. چه در مباحث طراحی، چه وقتی که وارد رنگ بشیم، چه وقتی که وارد متریال بشیم، ما از این کل به جز استفاده میکنیم و باهاش کار داریم. بزنیم بریم تمرینش رو انجام بدیم. باریکلا. دوست عزیزم به این کار دقت کنید. این یه نقاشی ساده است و اگرچه یک کار فوق حرفه‌ای نیست، اما من این کار رو انتخاب کردم به خاطر اینکه تمام اصولی که ما در گشتالت باهاش سر و کار داریم برای اینکه درک بصری بهتری از موضوع خودمون داشته باشیم در اون به کار گرفته شده. بنابراین ما در اینجا اصل مشابهت رو می‌بینیم. ما هم در رنگ و هم در چین و شکن و فرم‌ها مشابهت رو می‌بینیم و به ما کمک می‌کنه ما این تصویر رو بهتر درک کنیم. ما اینجا اصل مجاورت رو داریم، یعنی عناصر در کنار همدیگه قرار گرفتن به نحوی که ما بتونیم اونها رو به همدیگه متصل بکنیم.
به طور مثال بطری سبز رنگ از نوکش تا پایین با فلفل سبزی که روی زمین هست ما رو به سمت پارچه سبز میبره و یک گردش حلزونیوار رو در کل کار به ما نشون میده. در کادری که ما داریم اون رو درک میکنیم. عناصر تداوم و پیوستگی دارن به لحاظ رنگی و به لحاظ فرمی. کل این قضیه رو ما در یک درک بک‌گراند و فورگراند میبینیم و شکل و زمینه با همدیگه مرتبط هستن. عناصر ما یک سرنوشت مشترک دارن و همه اونها روی سطح میزی که ما میز رو نمیبینیم اما چین و شکن پارچه به ما کمک میکنه که اون رو درک کنیم چیده شدن. همچنین استفاده از نقاط طلایی در این کار به خوبی صورت پذیرفته و ما اصل فراپوشانندگی رو داریم، یعنی عناصر همدیگر رو پوشاندن در نقاط طلایی و این باز هم به ما کمک میکنه تا ما درک بهتری از فضا داشته باشیم. یک منطقه مشترکی در کار ایجاد شده و اینها روی نقاط طلایی و خطوط طلایی قرار گرفتن. در کل این کار خوبی هست و به ما کمک میکنه که ما فضای کامل رو درک بکنیم. در این کار از گشتالت استفاده شده برای اینکه به مخاطب در درک بصری کار کمک بکنه. مبحث گشتالت به نوعی هندسه پنهان داخل یک کادر هست. هندسه پنهانی که ما هر روز و هر ساعت و هر لحظه که جهان اطرافمون رو میبینیم باهاش سر و کار داریم. میتونید هندسه پنهان این کار رو پیدا کنید خیلی سریع؟ آفرین به شما. بله همینطوریه. چشم ما اینطوری توی این کار میگرده و اون رو درک میکنه. در این اثر زیبا هم ما عمده اصول گشتالت رو داریم. اصل مشابهت، مجاورت، پیوستگی، شکل و زمینه، فراپوشانندگی و منطقه مشترک و عناصر متصل کننده. یه مثال دیگه، توی این کار هم به سادگی و زیبایی از نقاط طلایی، خطوط طلایی و اصول گشتالت استفاده شده. به هندسه پنهانی این کار برسیم. در این اثر ما میتونیم ببینیم که از دیرباز هنرمندا به این نکته توجه داشتن و گشتالت رو در درک بصری کارشون به کار میگرفتن. یک کار زیبایی دیگه که خیلی ساده و آسون میشه گشتالت و اصول تقارن، مشابهت و گردش چشم رو و هندسه پنهان رو در اون پیدا کرد. حالا در یکی دو تا اثر فیگوراتیو هم مبحث گشتالت و هندسه پنهان رو بررسی می‌کنیم. امیدوارم از اینکه اینقدر پایه‌ای و اصولی به مباحث اولیه هنر بهتر دیدن و طراحی و نقاشی می‌پردازیم لذت ببرید و حتما نظر خودتون رو در مورد نحوه تدریس من بگید و اینکه چقدر از این کلاس استفاده می‌کنید. یادتون باشه بعدن که کار پیشرفت می‌کنه نگید که اصول اولیه رو بهتون نگفتم. به این اثر خوب نگاه کنید و به من بگید که کجاهای کار روی نقاط طلایی، خطوط طلایی قرار گرفته و چجوری چشم ما توی کار میچرخه. آفرین عزیزم، درست فهمیدی. نقاط طلایی، خطوط طلایی و گشتالت. خب عزیز جان، با این کار زیبا جلسه امروز رو تموم میکنیم و تا درس بعدی شما رو به خدای مهربون میسپارم. به امید دیدار. خدا نگهدار.